بسم الله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الذي أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك و تعالى انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. با سلام خدمت شما بینندگان محترم که از هر جای دنیا بیننده برنامه ماه صبر هستید. این برنامه به عنوان برنامه ماه صبر، ماه شکیبایی، ماه بردباری است و اگر یادتون باشه در حلقه قبلی ما در مورد تقسیمات شرعی و علمای شرع و دانشمندان دین در واقع در مورد صبر دارم با شما صحبت کردیم که صبر بر 3 قسم میشه: بر طاعت الله، دوری از معصیت الله و همچنین بر مشکلات و مصیبت ها. در واقع این ماه یعنی ماه مبارک رمضان مدرسه و دانشگاه و باشگاه تمرین صبر و بردباری است. بسیاری از انسان‌ها اعمال بد و ناشایستی در قبل از رمضان داشتند، اما در ماه مبارک رمضان با تمرینی که انجام دادند در این ماه و صبر و بردباری که کردند، اون اعمال ناشایستشون در واقع کلاً از وجودشون پاک شده و اون اعمال را از دست دادن. خود شما شاید بسیاری از دوستان یا عزیزان را دارید یا خود شما هم شاید تجربه کرده باشید. بسیاری مثلا معتاد به سیگار بودند، اما در ماه مبارک رمضان این سیگار را در 12 ساعتی که روزه بودند یا کمتر یا بیشترش ترک کردند و این ترک سبب شده که برای همیشه این سیگار را صبر کنند و از دست بدن. این از برکات صبر بوده. و بسیاری از انسانها کارهای دیگر، معصیت‌های دیگر، بسیاری را می‌بینیم که نماز نمی‌خوندند، در نماز صبح مثلا خواب بودند، اما می‌بینیم در ماه مبارک رمضان بلند میشن، میاند صبح نماز را میخونند، نماز ظهر را میخونند، نماز عصر را میخونند، نماز مغرب و عشا را میخونند. همه اینها از برکات این ماه مبارک رمضان هست و همه اینها تمرین صبر است که ما داریم تمرین میکنیم که در واقع در این ماه مبارک رمضان صبر بکنیم. و ما باید در این ماه مبارک رمضان اطاعت و بندگی و فرمانبرداری الله تعالی را انجام بدیم تا به وسیله این ماه و برکات این ماه به الله نزدیک بشیم. من در حلقه قبلی هم اشاره کردم که رسول الله صلی الله علیه و سلم و صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم و امت اسلامی و سلف صالح ما قبل از رمضان منتظر این ماه بودند و دعا میکردند خدایا ما را به رمضان برسون تا ما بتوانیم در این ماه با اطاعت و بندگی و فرمانبرداری تو به تو نزدیک بشیم. پس من و شما وظیفه ما هم این است که با اطاعت، با بندگی، با فرمانبرداری الله به الله در واقع نزدیک بشیم. ماه مبارک رمضان دستور روزه گرفتن به ما داده شده طبق آیه سوره بقره 183. الله تعالی میفرماید یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، ای مسلمانان، کتب علیکم الصیام، روزه بر شما فرض قرار داده شده. بعد در ادامه آیه میفرماید اینا بدونید که این تنها برای شما نیست، کما کتب علی الذین من قبلکم، همانطور که بر امتهای قبلی هم این روزه فرض قرار داده شده. یعنی تنها شما نیستید که این مشقت و سختی روزه را برداشت میکنید و در عوض ثواب آخرت حاصل میکنید. و در ادامه آیه میفرماید لعلکم تتقون، نتیجه روزه تقوای الهی است. روزه باید من و شما را به تقوای الهی برسونه و به وسیله روزه ما به تقوای الهی برسیم. پس طبق این آیه، طبق آیه‌ای که خدمت شما ذکر شد، هر مسلمان عاقل و بالغ وقتی مانع شرعی نداشته باشه. مانع شرعی یعنی چی؟ مثلا خانم و زنی که بر عادت ماهیانه است،
خب این اجازه دارد که روزه خودش را بخوره و بعد قضایی اون را ادا کنه. این مانع شرعیه. یا یه شخصی مثلا در سفر رفته، مسافر است. مسافر الله بهش اجازه داده، کسی که در حالت سفر هست چون مشقت و سختی های سفر خیلی زیاده میتونه روزه خودش را بخوره و بعد قضایی اون را در واقع نگه داره. همچنین کسی که مثلا مریض است و نمیتواند روزه بگیرد، در بیمارستان افتاده، چه در بیمارستان باشه چه در خونه باشه، اما مریض است نمیتونه روزه بگیره، این شخص هم روزه خودش را میخوره و بعد قضایی این روزها را، مثلا 10 روز اگر خورده، 20 روز اگر خورده، قضایی این روزه ها را نگه میداره. اینها را الله اجازه داده. اما کسی که مانع شرعی براش وجود نداشته باشه، مسلمان عاقل بالغی باشه، بر او فرض و لازم است که روزه ماه مبارک رمضان را در واقع نگه داره. و فرضیت ماه مبارک رمضان در سال دوم هجری، یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانی که از مکه مکرمه هجرت کردند و به مدینه منوره آمدند، در سال دوم هجری ماه شعبان، یعنی 1 ماه قبل از رمضان، آیه کریمه‌ای که برای شما خوندم برای رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل شد و دستور رسید که مسلمانان در ماه مبارک رمضان روزه بگیرند. سال دوم هجری ماه شعبان، همانطور که گفتند که برای امتهای قبلی هم فرض بود، لازم بود. شاید کیفیت روزه هایی که امتهای قبلی در واقع نگه می داشتند با کیفیت روزه‌ای که من و شما امروز به دستور شریعت داریم انجام میدیم فرق میکرد، اما امتهای قبلی هم روزه نگه می داشتند با آیه‌ای که خدمت شما تلاوت کردند و این دستور الله تعالی بود. روزه در زبان عربی به معنای صوم، در عربی روزه را ما شما به زبان فارسی میگیم روزه، اما در عربی میگویند صوم. صوم به معنای امساک، یعنی بازداشتن. من و شما در زمانی که روزه هستیم خودمون را باز می‌داریم، چه از غذایی که جلو ما هستن، چه از گناه و معصیت، چه از خواهشات نفسانی که زن و مرد اجازه ندارند نزدیکی بکنن در این ماه. اما در شرع روزه را میگویند امساک عن الاکل و الشرب و الجماع. این تعریف روزه، جامع‌ترین تعریف روزه در کتاب‌های فقهی و شرعی است. الامساک عن الاکل و الشرب و الجماع، یعنی زمان روزه انسان باید خودشا از خوردن، از نوشیدن و از نزدیکی با همسر خودش باید دور نگه داره. البته نیت هم لازم است. یه شخصی مثلا از صبح بخوابه تا شب مغرب بیدار بشه بدون اینکه نیت روزه داشته باشه. بسیاری هستن امروز میبینیم بعض نماز شبها بیدارن تا صبح قبل از اذان میخوابن تا بعد از ظهر بیدار بشن، غذایی هم نمیخورن، اما اینها چون نیت روزه ندارن شاید تا مغرب هم نخوره چیزی، اما روزه براش محسوب نمیشه. پس تعریف شرعی روزه این بود: الامساک عن الاکل و الشرب و الجماع، بازداشتن از خوردن، نوشیدن، جماع، نزدیکی با همسر. این مختصری از تعریف در واقع روزه بود. اما آیه‌ای که من ابتدا برای شما در مورد صبر در واقع تلاوت کرده بودم، الله تعالی می‌فرماید انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب، که ما امروز دفعه قبلم در حلقه قبلی هم گفتیم که در روزه همه اقسام صبر دیده میشه. الله میگه من اجر و مزد صابران را بی حساب میدم. پیش از این که من به این توضیحات بی حساب بپردازم، یک ربط خیلی باریکی در میان این آیه‌ای که برای شما ذکر کردن و حدیثی که صحیحین، صحیح بخاری و مسلم در جامع الصحیح و سنن ترمذی اومده برای شما ذکر کنم که راوی آن سیدنا ابو هریره رضی الله تعالی عنه هست که میفرماید که رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث قدسی به حدیثی میگن که رسول الله صلی الله علیه و سلم میگن که این گفته الله است. در این حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که کل حسنة بعشر امثالها، هر حسنه و نیکی که من و شما انجام بدیم، بنده مؤمن انجام میده، الله میگه به عشر امثالها، 10 برابر میشه. در ادامه میگه الی 700 ضعف، تا 700 برابر هم میره. این هم در واقع فضل و
بخشش الله است. یک نیکی انجام بده، یک صدقه بده، الله اون را به صورت عادی به 10 میبره و اگر اخلاص بیشتر باشه، کیفیت بهتر باشه، اون عبادت به 700 برابر هم میرسه. هر عبادت و بندگی باشه، این وعده الله به من و شماست. اما میفرماند الا صیام، مگر روزه، یعنی بقیه از 10 به 700 میرسن. اما وقتی که نوبت به روزه میرسه، الله میگه فهو لی، این روزه مال من است و اجر و مزد آن را هم من میدم. در آیه هم خوندیم که الله تعالی فرمودند که انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. اینجا هم در مورد در واقع صوم و روزه میگه که روزه مال من است و من اجر و مزد این را میدم. این ربط مناسبت بسیار باریک در میان روزه و صبر است. همانطور که رسول الله صلی الله علیه و آله این ماه را در ادامه برنامه میگم که چطور رسول الله صلی الله علیه و آله این ماه را ماه صبر نامگذاری کردند. شما تصور بفرمایید مثلا یه شخص، یه حاکم، یه فرماندار، یه بخشدار، یه شخصی که عهده و پست و مقامی داره به شما بگه که بیا پیش من کار کن، اجر و مزد راتب تو از طرف من. باور بکن شما نه از اون سوال میکنی که در ماه چقدر حقوق به من میدی، چقدر پول به من میدی، چقدر من حقوق دارم، چقدر کار کنم، چون اعتماد داری به این فرد. خب این شخص حاکم این مملکت است، این شخص بخشدار و فرماندار است، این شخص پست و مقام هست، این شخص رئیس یک اداره بزرگی است. نیازی نیست من ازش سوال کنم، چون فکر میکنه این شخص به تو اینقدر حقوق میده که تو راضی باشی. اینجا الله میگه که در مورد روزه، روزه مال من است و من اجر و مزدش میدم. هرچند نمیشه الله را با حاکمان دنیوی در واقع مقایسه کرد، اما برای این که در ذهن ما بهتر این مسئله بیاد و ما بهتر بفهمیم، من این مثال را خدمت شما عرض میکنم. الله به ما گفته روزه مال من است و من اجر و مزدش میدم، بدون این که تعیین بشه، یا به اصطلاح امروزی مثل چک سفید امضا شده که خودت هرچی میخوای براش بنویس، روش بنویس. این ربط و مناسبت بسیار باریکی در میان روزه و صبر است. پر وقتی که الله ذمه اجر و مزد روزه را برای من و شما گرفته که من در واقع اجر و مزد و ثواب روزه را میدم، ما از یاد نبریم که الله چقدر به ما اجر و مزد میده. در ابتدای برنامه گفتم که این ماه به ماه صبر در واقع نامگذاری شده. صحبت از روایتی هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم ذکر کرده و این روایت را امام مسلم و امام احمد رحمه الله نقل کردند که رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرماید صوم شهر صبر و 3 ایام من کل شهر صوم الدهر. روز نگه داشتن ماه صبر، نکته در واقع مهمی که من میخوام اینجا عرض کنم، نامگذاری این ماه به ماه صبر است. یعنی نکته شاهد من این است که صوم شهر صبر، روز نگه داشتن ماه صبر، یعنی ماه روزه، ماه رمضان. یک نام دیگر ماه رمضان ماه صبر است. رسول الله میفرمایند کسی که ماه صبر یعنی ماه رمضان را روزه بگیره و بعد از اون 3 روز در هر ماه روزه نگه داره که به ایام بیز معروف هستند. بعضی روزهای دوشنبه و پنجشنبه هم در روایت تشویق شده و سنت رسول الله بوده که بسیاری روزه میگیرند. اما در این روایت میفرمایند کسانی که در واقع روزه ماه مبارک رمضان را نگه دارند و بعد در هر ماه 3 روز روزه بگیرند، اینها ثواب و اجر و مزد صوم الدهر، یعنی گویا کل زندگی خودشون روزه هستند. این ثواب را الله تعالی از فضل و احسان خودش به آنها میده. و ابن رجب رحمت الله علیه یکی از علما و سلف صالح ما هست، میفرمایند و افضل انواع الصبر الصیام، بهترین نوع صبر الصیام، روزه هست. علتش هم ذکر میکنند فإن یجمع الصبر على 3 انواع، زیرا که در همین روزه همانطور که ذکر کردن هر 3 نوع صبر یک جا جمع میشه.
این روزه‌ای که ما اگر با کیفیت هایی که درباره روزه هست با اون کیفیت این روزه را نگه داریم، باور بکنید که ما را فرسنگ ها، کیلومترها، اقیانوس ها به الله نزدیک میکنه و کیلومترها و فرسنگ ها از آتش جهنم ما را دور نگه میداره. عبادتی که بسیار عبادت بزرگیه، عبادتی که الله خودش میگه من اجر و مزد آن را به شما میدم. پس ما باید بیش از بیش توجه داشته باشیم به این روزه و عبادت خودمون و به این بندگی که داریم انجام میدیم. خب در این روزه هست که ما در این ماه مبارک روزه، در این ماه مبارک رمضان تلاوت بیشتر از قبل داریم. خب میبینیم همه در مسجد نشستن قرآن تلاوت میکنن. نماز تراویح، قیام، ساعتها پشت امام قرائت میخونه و گوش میکنیم. همه اینها عبادت و بندگی هستند که از برکات این ماه هستند. دور نگه داشتن زبان خود از دروغ، از تهمت، از غیبت، از معصیت. دور نگه داشتن نفس خود از درگیری و اختلاف. همه اینها از برکات بزرگ همین ماه هستند که ما به وسیله و به کمک این ماه در واقع به این عبادت ها بیشتر توجه میکنیم. دعا، استغفار، تهجد، همه قیام اللیل، همه اینها از برکات این ماه مبارک رمضان هستند و ما باید بیشتر توجه کنیم. اگر قبلا مثلا شخصی تهجد هم میخواند، فقط 2 رکعت میخواند و میخوابید، یا نماز وتر را میخواند و میخوابید، در این ماه کوشش کنه و تلاش کنه بیشتر عبادت کنه. باور بفرمایید بسیاری از سلف صالح که منتظر این ماه بودند، در این ماه عبادت و بندگی میکردند. بعد از این که این ماه را از دست دادن، یعنی ماه تمام شد، وقتی که ماه تمام شد اینا حسرت میخوردن، خدایا چرا من بیشتر عبادت نکردم، چرا من بیشتر بندگی نکردم، در حالی که شب و روزش با بندگی و اطاعت الله تعالی گذرانده. برای همین لازم است که من و شما بیش از بیش عبادت و اطاعت بندگی الله تعالی را انجام بدیم. وقت برنامه ما به پایان رسید. تا برنامه دیگر و برنامه ماه صبری دیگر همه شما را خداوند منان می سپارم. تا برنامه دیگر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.